سلام دوستای خوبم، امیدوارم که حالتون عالی باشه. راشین هستم از کانال انگلیش اناسیس. اومدم با درس یونیت 1 ولی درس پارت 3 listening comprehension page 8 کتاب تاپ ناچ 1A. میدونید که 2 جلسه هست کتاب تاپ ناچ 1A رو شروع کردیم. رسیدیم به پارت listening comprehension page 8 که lesson 3 از یونیت 1 میشه. رسیده بودیم به جایی که جلسه قبل راجع به nationality, birthplace, hometown این سه تا لغت خیلی مهم حرف زدیم و گفتیم که country و nationality دو تا چیز متفاوتن. country کشور شما رو میگه و nationality در مورد ملیت شما حرف میزنه. برای مثال شخصی که اهل ژاپن باشه میشه ملیتش میشه ژاپنی، یعنی Japan, Japanese. و راجع به این ملیت ها و کشورها صحبت کردیم و امروز هم یک listening comprehension رو داریم در پارت A که مربوط میشه به همین موضوع. بریم شروع بکنیم. listen to each conversation، به هر مکالمه گوش میکنید و ملیت و شغل هر شخصی رو توی این جدولی که اینجا براتون آورده مینویسید، occupationش رو، شغلش رو، و در قسمت nationality در این پارت اون ملیت رو مینویسید. occupation هم که شغل اون شخص رو مینویسید و در پارت بعد میگید که اون شخصی اسم خودمونی داره یا نه، یه اسمی که حالا دوست و رفیقاش بخوان صداش کنن و غیر رسمی باشه، یعنی نیکنیم داره یا نه. بریم با هم دیگه فایل صوتی رو بخونیم. من براتون میخونم و شما میتونید جواب مورد نظرتون رو بعد از هر مکالمه‌ای که میخونم در نظر بگیرید چه جوابی هست و من هم بهتون جواب درست رو میگم. بریم با هم مکالمه نمبر 1 رو گوش کنیم. Mr. Yilmaz, please call me Serhat. Okay, Serhat. Is that your nickname? No, it's my first name. I don't have a nickname. Tell me, what's your nationality? In Turkish, actually, I live in the capital, Ankara, but my hometown is Izmir. That's a really beautiful city on the Mediterranean coast. And what do you do? I'm a computer programmer. خب نمبر 1 با توجه به چیزی که براتون الان توی این قسمت خوندم شغلش میشه کامپیوتر پروگرامر. پس این میشه شغل شخصی که مربوط به مکالمه نمبر 1 میشه و البته نشنالیتیش رو ازتون میخواد که میشه ترکیش که توی این قسمت شما میتونید یادداشت بکنید ترکیش. این شخص نیکنیم داشته یا نه؟ نه، نیکنیمی نداشته. بریم مکالمه 2 رو با هم بشنویم. Good evening. Good evening. It's Keiko Nakamura. That's right, but all my friends call me KK. So tell me, Ms. Nakamura, what do you do? I'm a graphic designer, actually. How interesting, and where are you from? Well, I'm from Japan. I live in Tokyo, but I'm originally from Osaka. I was born there. خب اینم از مکالمه نمبر 2. میتونید یه چند ثانیه‌ای راجبش فکر کنید. خب اکیوپیشنی که بهش اشاره شد گرافیک دیزاینر بود برای نمبر 2 و ملیتش رو هم میتونیم این قسمت ژاپنیز در نظر بگیریم. برای نیکنیمشون هم نیکنیم داشته که گفته بوده KK صداش میکنن. Conversation number 3. We're talking with Pilar Rodriguez. That's right, Pilar. Pilar Rodriguez. No nickname Pilar? No, just Pilar. Okay, so you live in Uruguay, right? Well, I live there now, in Montevideo. But I'm actually from Buenos Aires in Argentina. And what do you do, Ms. Rodriguez? I'm an interpreter. I work for the Uruguayan government, actually. Do you travel for your job? I do, a lot. I often go to Buenos Aires, Brasilia, Santiago, Chile. حالا چیزی که گفته شد برای این قسمت آرژانتینین بوده این شخص که این قسمت نشنالیتیش رو میتونید بنویسید و اکیوپیشنش میشد an interpreter. کسی که اینترپرتر هست به معنی کسیه که مترجم زبانیه، یعنی یک زبانی رو به صورت زنده ترجمه میکنه an interpreter. خب این از این قسمت. نیکنیم هم که این شخص نداشته، گفته همون اسم خودم هست. بریم مکالمه بعدی. So your name is Anthony Harris. That's right. But most people call me by my nickname Tony, so it's Tony Harris. Mr. Harris, tell me what you do for a living. بچه اینجا رو دقت کنید. شما میتونید به جای اینکه بپرسید what's your job, what's your occupation, or what do you do بپرسید what do you do for a living. یعنی شغلش یک شخص رو اینجوری میپرسید در واقع. I'm a salesperson. Salesperson کسی که فروشنده است. I work at a large electronics store in Chicago in the United States. So you're American? Actually, no. I'm from Toronto, Canada. But I've been in Chicago for over 10 years. So Canada is really home for you? That's right.
خب این شخص هم که اهل کانادا میشه، پس میشه Canadian این قسمت مینویسیم. occupationش هم که میشه number 4 salesperson، یعنی فروشنده بودن و نیکنیم هم که داشتن. اگر که سوالی دارین در مورد این پارت میتونید توی کامنت ها بازم از من بپرسید. بریم سراغ پارت بی که باید پارت بی رو بر اساس این فایل صوتی که این قسمت خونده شد جواب بدین. حالا اگر که فکر میکنین اطلاعات یادتون نمونده میتونید برگردید عقب، دوباره صدای من رو گوش کنید تا بتونید بر اساس اون فایل صوتی پارت بی رو هم جواب بدین. حالا هم بریم با هم جوابش رو چک بکنیم. He grew up in، گفته که اون کجا بزرگ شده. گفته بوده که ازمیر، یعنی تو شهر ازمیر بزرگ شده. Number 2 her birthplace is، حالا birthplaceش کجا بوده؟ توی لیسنینگی که براتون خوندم اوساکا بوده. Her birthplace is Osaka. پس اوساکا رو انتخاب میکنیم. Number 3 مکالمه نمبر 3 She's originally from، خب اصالتا اهل کجا بوده؟ گفته بونوس آیرس هستش. Number 4 his hometown is، حالا hometownش کجا بوده؟ یعنی جایی که اونجا بزرگ شده تورنتو رو اشاره بهش کرده بوده. این هم از پارت بی. بریم سراغ صفحه بعد که ریدینگ رو داریم. خب رسیدیم به پارت جذاب ریدینگ. یه ریدینگی رو داریم. سوال وارماپش این هست که in your life where do you see or hear English؟ میگه شما توی زندگیتون کجا انگلیسی رو حالا میبینید یا میشنوید. Where do you see or hear English؟ حالا میگه before you read، قبل از اینکه بخونید search for the word English in the article، یعنی برای کلمه انگلیش توی متن جستجو کنید. Then answer this question. How does each person use English؟ هر شخص چطور از انگلیسی استفاده میکنه؟ خب بریم توی متن وارد بشیم. پارت اول که در مورد شخصی به اسم میتسوهیکو تاناکا هستش. پارت اول رو براتون میخونم، با هم دیگه بررسی میکنیم. تایتلش هم که هست Who uses English، کی از انگلیسی استفاده میکنه، و بعد از اون میریم سراغ پارت بعدی و پارت به پارت ریدینگ رو با هم بررسی میکنیمش. This is Mitsuhiko Tanaka, a computer programmer at an international publishing company in Japan. میگه این میتسوهیکو تاناکا هست، یک برنامه نویس. پروگرامر میشه برنامه نویس. حالا برنامه نویس کامپیوتره. A computer programmer at an international publishing company، در یک شرکت انتشاراتی بین المللی توی ژاپن. International publishing company in Japan. Publishing company. He is originally from Sendai, but he works at his company's offices in Tokyo now, where he lives with his wife, Tomiko, and their young son, Hiro. حالا چی میگه؟ اون اصالتاً اهل سندای هست. Originally اهل سندای هست. But he works، اما اون کار میکنه. But he works at his company's offices in Tokyo now. اما اون تو دفاتر شرکتش توی توکیو کار میکنه. جایی که با همسرش where he lives زندگی میکنه. he lives با همسرش تومیکو و پسر جوونش یا پسر کوچیکش their young son Hiro. English is very important in our work. میگه انگلیسی، اینو آقای تاناکا داره میگه زبان انگلیسی برای کار ما خیلی مهمه. English is very important in our work. یعنی زبان انگلیسی برای ما خیلی مهمه. We use it to communicate with colleagues who speak many different languages at our offices all over the world. میگه که زبان انگلیسی برای ما خیلی مهمه، تو کار ما خیلی مهمه. Very important in our work، توی کار ما. We use it، ما ازش استفاده میکنیم برای ارتباط با همکارانی که توی دفاترمون در سراسر دنیا به خیلی از زبانهای متنوع صحبت میکنن. پس different languages all over the world به معنی در سرتاسر دنیا. colleagues هم که به معنی همکار. این لغات رو قبلا خوندیم. colleagues هم به معنی همکاران. says Mr. Tanaka، این جمله رو آقای تاناکا گفته. We also get visitors several times each year. میگه ما همچنین هر سال چندین مهمون و بازدید کننده داریم. بنابراین میخواد بگه که برای جلسه هامون از انگلیسی استفاده میکنیم. At home, Mr. Tanaka gets new ideas about computing from websites in English on the internet.
میگه که توی خونه آقای تاناکا از وبسایت های انگلیسی زبان اینترنت ایده های تازه‌ای در مورد استفاده و حالا کار با کامپیوتر about computing، یعنی در مورد حالا محاسبات از توی وبسایت ها، در مورد کار با کامپیوتر، محاسبات با کامپیوتر از اینترنت پیدا میکنه. He also uses his English in social media to keep in touch with friends all over the world. که اون از انگلیسیش در رسانه های اجتماعی هم استفاده میکنه تا با دوستاش در سراسر جهان در ارتباط باشه. این یه اصطلاح keep in touch یعنی در ارتباط بودن، در تماس بودن. social media یعنی رسانه های اجتماعی with friends all over the world. این از ریدینگ پارت اول. بریم سراغ پارت دوم. Meet لتیسیا مارکوس. این متن در مورد لتیسیا مارکوس هست. بریم ببینیم چطور از انگلیسی استفاده میکنه. She works as a financial manager for a Swedish automotive company in Curitiba, Brazil, where she was born and raised. میگه اون کار میکنه به عنوان یک مدیر مالی. خب مدیر مالی چی میشه؟ Financial manager و تلفظش financial manager هم درسته، یا financial manager یا financial manager. به عنوان یه مدیر مالی برای شرکت خودروسازی سوئدی Automotive Company in Curitiba در کوریتیبا برزیل، جایی که به دنیا آمد و بزرگ شد کار میکنه. این اونجا کار میکنه به عنوان مدیر مالی. Where she was born and raised، جایی که به دنیا آمد و بزرگ شد. She was born and raised. She is single and lives with her parents. مجرد هست و با پدر مادرش زندگی میکنه. Single lives with her parents. I use English every day. من از انگلیسی هر روز استفاده میکنم. Ms. Marcus says we use it in most of our emails and meetings and for calls to Sweden, the US and France. ما از اون در بیشتر ایمیل ها و جلسه هامون و برای تماس با سوئد، ایالات متحده و فرانسه استفاده میکنیم. In her free time she likes to watch movies in English. میگه توی وقت آزادش دوست داره که فیلم‌های به زبان انگلیسی رو تماشا بکنه. In her free time she likes to watch movies in English. It's good for my pronunciation, she says. میگه برای تلفظم خوبه. بریم سراغ پارت بعد در مورد شخص حمزه ایتانی ببینیم چی میگه. This is Hamza Itani, an executive assistant at a 4-star hotel in Dubai, in the United Arab Emirates. Mr. Itani lives in Dubai now, but his hometown is the city of Beirut in Lebanon. این قسمت رو بریم معنیش رو ببینیم، بررسی بکنیم. میگه این آقا حمزه ایتانی هستن. An executive assistant، یک دستیار اجرایی. An executive assistant در یک هتل 4 ستاره. 4-star hotel. A 4-star hotel. دقت کنید چرا این 4-star اینجا اس نگرفته با این که عدد 4 آورده شده؟ به خاطر اینکه وقتی شما این 4-star رو با هم دیگه استفاده کنید و گفتین هتل 4 ستاره، در واقع 4 ستاره رو به عنوان صفت برای هتل استفاده کردین، ویژگی بوده که به هتل دادین و ادجکتیو ها در انگلیسی اس جمع نمیگیرن و به این خاطره که ما گفتیم 4-star hotel و با یه خط تیره وسط اینو تبدیل به یه عبارت با هم دیگه کردیم. 4-star hotel in Dubai in the United Arab Emirates، یعنی میگه که در یک دستیار اجرایی در یک هتل 4 ستاره در دبی در امارات متحده عربیه. حالا میگه آقای ایتانی Mr. ایتانی lives in Dubai now، الان توی دبی زندگی میکنه ولی زادگاه شهر بیروت در لبنانه. But his hometown is the city of Beirut in Lebanon. حالا at his job in Dubai، اون در محلش کارش، در سر کارش در دبی، he uses English every day. هر روز از زبان انگلیسی استفاده میکنه. He uses English every day. Business travelers and tourists from many different countries stay at the hotel and English is the most common language they communicate in. میگه که مسافران تجاری، یعنی کسایی که به صورت بیزینسی اومدن اونجا، و توریست ها از خیلی کشورهای مختلف و متفاوت در این هتل اقامت دارن. And English is the most common language. یعنی چی؟ English is the most common language. یعنی انگلیسی متداول و رایج ترین زبانیه که اونا باش تعامل میکنن. They communicate in. Communicate یعنی ارتباط ایجاد کردن، تعامل کردن. Sometimes our guests need a tour guide and if I'm not too busy, I use the opportunity to practice my English.
میگه بعضی وقتا sometimes مهمونای ما our guests need a tour guide، به یه راهنمای تور نیاز دارن و اگه زیاد سرم شلوغ نباشه if I'm not too busy I use the opportunity to practice my English، از این فرصت برای تمرین انگلیسیم استفاده میکنم. وقتی اون سر کار نیست when he is not at work Mr. Idani enjoys watching English language TV، از تماشای تلویزیون شبکه‌هایی که انگلیسی زبان هستن لذت میبره. It helps me a lot he says، اون گفت بهم خیلی کمک میکنه. Mr. Idani is married and has a 1-year-old son، آقای ایتانی متأهله و یه پسر 1 ساله داره. 1 year old هم دقیقاً مثل اون 4 star هتل 1 year old به عنوان صفتی هست برای son. 1 year old son یعنی پسر 1 ساله. اینم از پارت آخر درباره آقای حمزه ایتانی که متوجه شدیم که حالا چجوری از زبان استفاده میکنه. بریم سراغ صفحه بعد. A و B تمرینی داریم مربوط به این قسمت. پارت A infer information، همه جوابهای درست رو چک بزنید according to the article. حالا حتی میتونه 2 تا آیتم باشه، میتونه 1 آیتم باشه، میتونه 3 تا باشه. همه جوابهایی که ممکنه درست باشه رو باید چک بزنید. Number 1 Mr. Tanaka uses English. حالا از زبان انگلیسی استفاده میکنه برای چه کارهایی؟ To teach classes؟ نه، برای teach classes استفاده نمیکرده. To watch TV؟ No. With colleagues، اگه یادتون باشه گفت با همکارانش استفاده میکنه. With colleagues. و عبارت بعدی to use the internet، برای استفاده از اینترنت. Number 2 Ms. Marcus uses English at work. خب توی ایمیلاش استفاده میکرد. In emails. In meetings، توی جلساتش. In international phone calls، توی تماسهای بین المللیش. In phone calls to other cities in Brazil، و این شاملش نبوده. حالا number 3 Mr. Itani probably uses English with hotel guests from. حالا میگه که آقای ایتانی احتمالاً از انگلیسی استفاده میکنه حالا برای مهمونای هتلشون از حالا چه کشورهایی؟ مسلماً از حالا کانادا براشون انگلیسی استفاده میکنه، یا برزیل یا چاینا. لبنان رو نمیتونیم انتخاب بکنیم چون مسلماً کسی که اهل لبنان باشه رو باهاش با زبان خودشون صحبت میکنن و با زبان انگلیسی باشون حرف نمیزنن. اینم از پارت نمبر 3 مربوط به پارت A. بریم سراغ پارت B. خب در مورد جدول پارت B در مورد مستر تاناکا اکیوپیشنشون کامپیوتر پروگرامر بوده که این قسمت میتونید کامپیوتر پروگرامر رو وارد بکنید. کامپیوتر پروگرامر. و حالا مارکوس شغلشون چی بوده؟ شغلشون فاینانشال منیجر بوده که توی این قسمت میتونید فاینانشال منیجر رو بنویسید. مستر ایتانی هم که اگزیکیتیو اسیستنت بودن، یعنی دستیار اجرایی. اگزیکیتیو اسیستنت. بریم سراغ جایی که زندگی میکنن. آقای تاناکا در توکیو و ژاپن گفت زندگی میکنه که توی این قسمت میتونید بنویسید ژاپن رو، حالا میتونید توکیو رو هم بنویسید. خب برای مز مارکوس، خانم مارکوس هم که میتونیم بگیم که در کیوریچیبا بوده، برزیل، که میتونید این قسمت بنویسید کیوریچیبا، برزیل. مستر ایتانی هم که در دوبای زندگی میکردن و دوبای رو میتونید اینجا بنویسید. خب این از این قسمت. میرسیم به هوم تاونشون. هوم تاون آقای تاناکا کشور سندای بوده که میتونید اینجا وارد کنید. و برای مز مارکوس یعنی خانم مارکوس هم که دوباره مجدداً کیوریچیبا بوده که اینجا می نویسیمش. و برای آقای ایتانی هم که بیروت لبنان بوده که تو این قسمت می نویسیدش. حالا برای مرید یا سینگل بودنشون هم اگر که مرید هستن یس رو انتخاب می کنیم. برای آقای تاناکا که مرید بودن و خانم مارکوس که گفته بودن که نو یعنی متأهل نبودن و سینگل بودن، و آقای ایتانی هم که متأهل بودن یس. این بود از این پارت مربوط به این قسمت. برای تمرین های ریویوی صفحه بعد یه جلسه دیگه رو در نظر میگیریم چون خیلی ویدیو طولانی میشه. اگر که ویدیو رو دوست داشتید ممنون میشم که با یه کامنتی مثل good یا great از همون حمایت بکنید، ویدیو رو لایک بکنید و اگر اولین باری که ویدیوهای ما رو میبینید حتما سابسکرایب رو بزنید و به کانال ما جوین بشین. مرسی که با این ویدیو همراه من بودید.